اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. هر انسان یک هدف باید در زندگی خو جور کنه، مقصد در زندگی خو باید داشته باشه، تارگت آف لایف باید داشته باشه. وقتی که انسان با مشوره و سجیشن و غیره تارگت لایف خو معین کت و مطابق دین و احکام اسلامی ای تارگت چی که است کدام خراب تارگت نیست. مثلا مثال کے طور پر بعضی تارگت چی فحاشی است، ناچ است، گانه یا اکترز جور میشه یا ماردینگ مونه. خب اینا رو نمیتونی بگی مطابق اقدارهای دینی یا اسلامی است. لیکن اگر واقعا انسان درباره اهداف خوب که برنامه ریزی مونه، پروگرام مونه، بس باید اولین چیزی که ضروری است او مستقل مزاجیه، که انسان باید مستقل مزاج باید باشه. انسان باید کار خود باید جاری کست بیله. لذا مو هم بنابر وظیفه خود خو بنابر ازی که مو یک تارگت داریم که در کمال برسیم و یک صدقه جاریه باشه برای آخرت اسمو، چون در آخر زمان مو هر روز که است نزدیکتر میشی عمرها کوتاه میشه که قبر و قیامت و عالم برزخ و آخرت. لذا باید اهداف از ما معین باشه که ما برای مردم کار کنی، برای جوانها که است کار کنی. دمنی فیسبوک ما ویدیوی خود که است اپلود منم، بازمی تر منی یوتیوب هم که است ما ویدیوز که است اپلود منم. فیسبوک باز اوقات بلاک من ازو خاطر باز ما یوتیوب رام چینل چیر سبستیتیوت چیشتی ویدیو ها اونجا هم است. دیگه ما گزارش میه که من چینل از مراتب شما سابسکرایب کنین، در تعداد زیاد سابسکرایب کنین و یوتیوب را که مولینک شی میدید. من فیسبوک هم معمولا معمولی که ویدیو رو میدم، بس چند روز بعد هم خود ویدیو در من فیسبوک هم اپلود منم که این زیادتر ویو میشه. خب در یوتیوب کسته کمتر ویو میشه، مو زیاد قص چینل ما در مشهور نشده. لیکن به هر حال ما مستقل مزاجی خورشتم و الحمدلله تعالی 320 ویدیوز ما اپلود کردم در منی چینل خودم نی یوتیوب. در منی ازی چینل درباره فیملی ایشوز مسائل بیان کردم، حل شرکت بیان کردم، فیکترز آف مثال کے طور پر دیورس بیان کردم و امیتر مسائل قوم را که اجتماعی مسائل همو چی دم کویتا داری، چی در استرالیا داری، اونها را ما هایلایت منم، یک رای حل هایی که در ذهن ما اونها را پیش منم. از طرف قوم پرستا گو شبهه‌ای که ایجاد میشه نسبت به دین، نسبت به علما، نسبت به مذهب، اونها را ما جواب شکست میدم. از طرف ایتیستا هم میتر که جواب گو اشکالات میشه اونها را جوابایش میدم. لذا درباره مسائل عذره، مسائل مردم هم ما مسائل مطالب پیش کردم و ویدیوز اپلود کردم، تقریبا 20 ویدیو است. در مسائل جوانها که جوانها از مو سلف کانفیدنس نیاز داره، خود اعتماد به نفس نیاز داره. درباره از اونا که ما ویدیوز اپلود کردم، درباره تارگت آف لایف شی که ویدیوز اپلود کردم. بعضی میتر درباره ماشی از مو که یک بی‌حیایی که لهر شی هم ده، خب به هر حال وجوهات چیز میتونه زیاد باشه، اونها ما بیان کردم. میتر از خاطری که بی‌حیایی رایشی که روکنی حجاب است، درباره سلسله درست حجاب شروع کردم. البته ویدیوز اپلود شده لیکن اوپن نشده تا اول. دیگه ان شاء الله است اونها را ما اوپن منم. مجالس هایی که محرم هست اونها را شما هم میتونین دنبال کنین و بعضی از مطالب کربلا را، تاریخ معصومین بیان کردم و اراده دارم که تاریخ انبیاء علیهم السلام را بیان کنم و امیتر ساتھ مسائل های کلامی عقیدتی را بیان منم. استام که زیاد مسئله مهدویت است، از باره امام زمان علیه السلام است، درباره از نام ما مطالب بیان منم و بیانم کردم. دیگه شما حتما ویدیوز مور اپلود چیزا کنین، ببخشین سابسکرایب کنین، امی توغم کنین، چینل از مور سابسکرایب کنین. د کارهای خیر کوشش کنین که پیش باشید، د کارهای خیر کوشش کنین که همیشه اکتیو باشین و پروردگار عالم مور توفیق بده که مو کارهای انجام بدی که معاشره از طرف صراط مستقیم بوره، طرف کمال بوره، طرف خوبی بوره و یک صدقه جاریه که است برای آخرت از مو باشه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.